مرحوم محدث نوری در کتاب نجم الثاقب نقل کرده که یکی از خوبان نجف، یه جوانی، خیلی خدمت به پدرش میکرد تو خانه. پدرش معلول بود، پیرمرد بود دیگه، علیل بود، احتیاج به کمک داشت. این جوان به پدرش خیلی رسیدگی میکرد. فقط شبای چهارشنبه، یعنی سه شنبه شبای چهارشنبه فقط این رو میرفت مسجد سهله. اینو دیگه نمیتونست در خدمت پدر باشه. مرحوم محدث نوری اونجا نقل کرده، میگه بعضی از رفقای این جوان که میدیدن او رو شبای چهارشنبه میاد مسجد سهله، ازش سوال، بعد از یه مدتی دیدن دیگه نمیاد، شبای چهارشنبه دیگه نمیاد مسجد سهله، ازش سوال کردن که چرا دیگه نمیای؟ او گفتش که حقیقتش رو بخواید، من شب چهارشنبه داشتم میومدم به سمت مسجد سهله، با بزرگواری برخورد کردم که بعداً فهمید امام زمان علیه السلام. حضرت به من فرمودن فلانی علیک بالعود، برگرد خونه به پدرت برس، این شب چهارشنبه هم نمیخواد بیه مسجد سهله، همونجا عبادتت بالاتر از اومدن اینجاست، برگرد به پدرت برس. واسه همینم هست که من شبای چهارشنبه رو به دستور خود حضرت تو خونه هستم. شرایط آدم ها با همدیگه فرق میکنه.